یا برابر سلام بچه، چطورین؟ اسم من متین و خیلی زیاد خوش اومدیم به این ویدیو. آقا امروز الان 2 دقیقه پیش یه ویدیو گذاشتم. آقا امروز الان اومدیم یه ویدیو گرفتیم، اینم راجمونه. بچه امروز میخوام آموزش بهتون بدم که چجوری داخل GTA تاکسی سوار شین و مسافر کشی کنیم و پول در بیاریم. آقا بازیکنانی که در پلی استیشن بازی میکنن، حالا دست داشتلی اینجوریه، راستی من بهتون پایین یاد بدم. بچه ها حالا ببخشید فرش افتاد. بچه ها شما اگر این وری ولی پلی استیشن 5 و پلی استیشن 4 رو اینجا بزنین روش، مثلا یه تا بزنین روش با تاکسی. بچه نگاه کنیم، من با تاکسی رفتم، حتما باید با تاکسی باشه. یه تاکسی گیر میارین، یه دونه میزنیم بهش، مثلا بوق میخوایم بزنیم، یه دونه میزنیم بهش، مسافر میاد. حالا بچه نگاه کنین، بچه مثلا فرانکلین الان میگه، الان بچه نگاه کنین تو نقشه چیز لوکیشن اومد، مثلا باید بریم آدم رو بیاریش. الان من میرم، بگیم با موده بچه، نه به خدا. الان برین خودتون تست کنین. بچه‌هایی که پلی استیشن 4 پلی استیشن 5 دارن، تو ایکس باکس هم کار میکنه، ولی بچه‌ها اون کار رو بکنین. ولی تو پی سی بچه‌ها اصلا کار نمیکنه. حالا نه، من کار میکنه ولی من بلد نیستم. آقا برو بریم، من بهتون نشون بدم لوکیشنشو. خیلی هم یارو دوره. برو بریم بهتون نشون بدیم. بچه من حالا کاتم نمیزنم، آخه میدونم که شما میگین الان دهنت سرویس، ببر گوش شما دیگه. بچه ببخشید این یارو زد بهم. برو بریم. من چرا دستم داره شور میشه؟ وایسا نره تو دیوار. آره بچه گفتم من داداش اینا بچه، این داداشمون، اینا بچه، این داداشمونه. داداش بپر بالا، میخوام مسافر سر کنم. بچه اینا از آموزش تاکسی بود. الان بچه خودش یه لوکیشن بهمون داد، خیلی دوره بچه، من نمیخوام بهتون نشون بدم. بچه رسیدیم به اونجا، خودش پیاده شد بهتون پولو میده. بچه مرسی تا آخرین ویدیو دیدین. اگه دوست داشتین لایک و ساب کنین تا یه ویدیو دیگه. فعلا.